ابوبکر محمد ابن زکریا ابن یحیای رازی 28 اوگوست سال 865 در رای بدونی آمده است. او فیلسوف، عالم و طبیب بزرگ فارس ساجق بوده، از آبان جوانی به کسب زرگری و صرافی شغل کرده است. از 40 سالگی با آموزش طب و فلسفه رو آورده هر دو را به خوبی فرا گرفت. بعد از این راهبری اداره بیمارستان رای، پس آن بیمارستان بغداد به او سپرده شد. چند وقت طبیب دربار امیر خراسان ابو صالح ابن اسحاق منصور، سال وفاتش 915 نیز بوده است. چنانچه از کتاب الاسرار و کتاب سیریل اسرار خود وی برمی آید، او یک قسم عمرش را در ماوراءالنهر گذرانیده است و با دایره های علمی این کشور رابطه ها داشته است. از زکریا آثار گرانبهای باقی مانده است. ابن ندیم 164 قفتی، 133 بیرونی، 184 ابو اسیبیه، 234 اثر را به او نسبت میدهند. از آثار فلسفی رازی فقط پارچه‌های در ضمن اثرهای مؤلفان متأخر و حریفان غایویش باقی مانده است. اصول فلسفی رازی از اثبات قدیمیت و ابدیت پنج جوهر، ماده، زمان، مکان، آفریدگار و نفس عبارت است. افکار فلسفی رازی با عقاید جریان‌های گوناگون دینی و فلسفی شرقی مسلمانی، معتزلیه، اشعریه، اسماعیلیه و حتی بعضی اصول معاویه سازگار بود. بنابراین ابوالقاسم بلخی، شهید بلخی، فارابی، ابو حاتم رازی، ناصر خسرو و دیگران بر رد فلسفه او کوشیده اند. رازی در باب طب زیاده از 60 اثر تألیف کرده است. مهمترین آنها کتاب الهاوی یا الجامع الکبیر 3 جلد و کتاب اطب المنصوری یا القانون المنصوری 10 جلد بوده. تمام علم های طبی اثر رازی را فرا گرفتند و با انکشاف بعدی علمی مملکت های شرقی مسلمانی تأثیر کلان رسانیده است. این اثرها در قرن 12 به زبان لاتینی ترجمه شده، در عرض چندین عصر برای طبیبان غرب دستور اولین درجه بوده است. زکریا در اثرهایش اطب الملکی و اطب الفقرا غایه طبابت فردی را ترغیب کرده است. وای در اطب الفقرا که برای عامه نوشته شده است، بیماری های رایج، راه و واسطه های آسانی در شرایط خانه پیشگیری و طبابت کردن آنها را توصیه کرده است. او در کتاب الجدری و الحسبه نام اثرش نخستین بار آبله، سرخک و راه های تلقیحی یعنی گل بریدن آنها را به طور واضح توصیه کرده نشان داده است که این بیماری ها تکرار نمی شوند، یعنی یک کس دو بار گرفتار آبله و سرخک نمی شود. این کتاب به زبان لاتینی، یونانی، انگلیسی و نمیسی ترجمه شده 40 مرتبه نشر گردیده است. عالم انگلیس جکنر تنها بعد نشر انگلیسی این اثر اصول های تلقیح آبله و سرخک را پیشنهاد کرده بود. رازی از نخستین طبیب هایی است که طب را با تجربه و عملیه پیوسته است. او این کار را با راه جاری کردن تاریخ بیماری که در طب امروزه معلوم است به انجام رسانیده است. کتاب الهاوی او حقیقتا در زمینه چنین تاریخ های بیماری تألیف شده است. زکریا در ساحه جراحی نیز چندین اختراع و کشفیات دارد. وی اولین بار اسباب بیگانه را توصیه کرد. پنبه یعنی پخته را برای بستن و زه را برای دوختن جراحت به کار برد. وی توصیه کرده است که هنگام جراحی سرطان یعنی رگ، بافته های اطرافی آن را هرچی بیشتر بریده جایش را داغ کردن ضرور است. از آثار کیمیاوی رازی کتاب الاسرار و کتاب سیریل اسرار برمی آید که وی انفلاتی یعنی ریاکسیه های کیمیاوی تحلیل و ترکیب را می دانسته است. غایه نظریه گرمیزو یعنی فلوگستون و تصنیفات اشیا را بر اشیای معدنی، رستنی و حیوانی پیشنهاد کرده است. با او طرز تازه کردن فضولات، کبریت، راههای حاصل کردن قلمیق، کسلوتا نمک و شیشه معلوم بوده است. در عموم اگر بگوییم رازی دانشمند طبیعیات، هیئت، نجوم و ریاضیات نیز بوده است.
روزی در آخر عمر خود نابینا شده دستش از کار مانده بوده است. نهایت 25 اکتبر 1925 از عالم فانی درگذشت.